به نام خدا. تو این فیلم آموزشی میخوام نقشه مونتاژ کنترل یک موتور استفاده از یک محل به صورت دائم رو خدمتتون توضیح بدم. در واقع نقشه مونتاژ نقشه مسیر جریان قبلی رو که خدمتتون توضیح دادم رو اینجا میخوام نقشه مونتاژش رو بگم. اول از همه بگم که خب نقشه مونتاژ نقشه چیدمان نیست، نقشه جانمان نیستش، نقشه لی اوت نیست. نقشه مونتاژ همونش که از اسمش پیداست نقشه مونتاژ هستش، مونتاژ کردن یک تابلو حالا کوچیک یا بزرگ هستش که روی نقشه مونتاژ ما میدونیم که حالا اتصالات به چه صورت هست و خب میتونه چیدمان اصلا یه چیز دیگه ای باشه برای خودش، ولی اتصالات روی این نقشه مشخص میشه که اتصالات قطعات به ترمینال های قطعه به قطعه همراه با شماره روی نقشه مشخص میشه. توی نقشه مونتاژ اگر نگاه بکنیم تقریبا مثل همون نقشه مسیر جریان هست الا اون قسمت فرمانش و اینکه یه سری ترمینال هم ما اینجا اضافه کردیم. این الان قطعاتی که ما داریم این کلید هستش که دوباره همون کلید رو داریم، تا کلید رو شماره ترمینال معمولا روش مشخص میکنن. کنتاکتور رو داریم اینجا، بوبین کنتاکتور رو میان کنار همون کنتاکتور در نظر میگیرن A1 A2 و اگه کمکی هم داشته باشه و کمکی نیاز داشته باشیم کنارش در نظر میگیرن همون 13 و 14 و خب اینم ترمینال های اصلی هست که مربوط به سه‌فاز میشه. بیمتال رو هم همینطور دوباره به این شکل مشخص میکنن و اون کنتاکت بسته بیمتال رو هم همینطور همینجا کنار بیمتال مشخص میکنن، همون پایه های 95 و 96 هستش. خب ما توی مدار قبل توی نقشه مسیر جریانمون 3 تا مسیر جریان داشتیم دیگه. یه سه‌فاز داشتیم، مسیر جریان شماره 1، مسیر جریان شماره 2 و مسیر جریان شماره 3 که مربوط میشد به در واقع مدار فرمانمون. کاری که الان انجام میدیم این است که ما یه سری ترمینال اینجا در نظر میگیریم که حالا تعدادش مشخص نیست، اینا چند تا ترمیناله، به مرور که پیش بریم مشخص میشه. ابتدا مسیر جریان شماره 1 رو ببینید، ما 3 تا شماره 1 داریم. مسیر جریان شماره 1 که سه‌فاز رو وارد تابلو میکنه، یه نول میگذاریم یه ارت میگذاریم. معمولا کنار هر سه‌فاز یه دونه ترمینال ارت هم اینجا قرار میدیم، گرچه توی تابلوهای برق دیگه معمولش این هست که این کارو نمیکنن، بلکه میان یه شینه ارت در نظر میگیرن و هر جا خواستن ارت رو از شینه ارت میگیرن. ولی خب توی نقشه مونتاژ ما این رو به صورت یه ترمینال در نظر میگیریم. خب اون طرف ترمینال ها رو شماره بندی عادی داریم، 1 2 3 4 5 6 الی آخر، ولی یک سمت ترمینالی که به داخل تابلو وصل میشه رو بر اساس مسیر جریان ها و نول و ارتا در نظر میگیریم. مسیر جریان دوم هم ببینید شماره 2 یادداشت شده و ارتمون هستش اینجا که خب بعد از بیمتال سه‌فاز میاد وصل میشه به شماره 2 و خب شماره های دومش هم 6 و 7 و 8 هست و 9 که مربوط به ارت میشه. ما اینجا خب نول نیاز نداشتیم پس ترمینال نول در نظر نمیگیریم. و آخرین مورد هم این قسمت مربوط به فرمان ها هستش که قرار خارج از تابلو در واقع اتصالات پیدا کنه، چون ما توی نقشه مسیر جریانمون یک سری المان ها داریم مثل شاسی استوپ، شاسی استارت که اینها خارج از تابلو وصل میشه. المانایی که کلا خارج تابلو وصل میشه شاسی استوپ استارت ها هستند و موتورمون هستش. لذا برای شاسی استوپ استارت ها ما میام یک سری گره تعیین میکنیم. این در واقع این گره ها همون سیمایی هستن که قراره از داخل تابلو به خارج تابلو رسم بشن. گره ها رو خیلی ساده 1 2 3 میگذاریم و چون تو مسیر جریان سوم هستش ما اینا رو به صورت 3 1 3 2 3 3 عنوان میکنیم که الان فعلا به صورت 1 2 3 هست. گره 1 گره 2 و گره 3 هستش. و خب توی نقشه مونتاژمون
توی نقشه مونتاژمون الان ما همین 3 2 و 3 1 رو داریم. همون ترمینال هایی هستن که قراره حالا اون سمت ترمینال ها بره و وصل بشه به شاسی استاپ و استارت که روی درب تابلو داریم. خب توی قسمت فرمانم ببینید فاز اومده، فیوز، بعد از فیوز گفتیم کنتاکت بسته بیمتال. این کنتاکت بسته بیمتال بود که حالا شمارش رو اینجا ما یادداشت نکردیم، 95 هستش. از 96 هم میریم برای کجا؟ برای گره سوم. گره سوم از 96 گره سوم و خب اینجا مشخصه 33 33 هستش. 96 گره سوم از F2 هم اومده، در واقع اون حفاظتیمون هستش. خب پس شما این نقشه رو که داشته باشید میدونید که الان این ترمینالی که مشخص کردین 33 این میاد وصل میشه به پایه 96 بیمتال که بیمتال هم با F2 مشخص کرده بودیم. و مورد دیگه 32 هستش. 32 هستش که خب این هست، این گره هست. این گره در واقع وصل میشه به 13 کنتاکتور. به 13 کنتاکتور الان اینجا مشخص کردیم 13 کایکه. و 31 هستش، 31 هستش، این گره میشه که وصل شده به 14 کنتاکتور و همچنین A1 کنتاکتور. ببین A1 الان به دو قسمت این وصل شده. الان اینجا مشخصه که گفته به 14 کنتاکتور K1M و اینجا دیگه A1 رو مشخص نکرده، اومده اینجا A1 رو نوشته K1 یعنی به کنتاکتور در واقع کنتاکت کمکی کنتاکتور متصل شده. اون طرف آدم هم که نور هستش. این میشه نقشه مونتاژ یا یه جوری نقشه داخلیه، مونتاژ داخلی تابلو که حالا نقشه خارجی هم خدمتتون توضیح خواهیم داد. پایه های 13 و 14 اینجا دیگه مشخص نکرده، میتونست بنویسه 13 وصل میشه به 32 و 14 وصل میشه به 31.